صبح بخیر، روز بخیر. خوش اومدید به این بولشتی که الان اومدید. دوستان در جریان هستید، براتون گفتم و دیدید که به دلایل بیگ برین بودن و زرنگ بودن عده‌ای از عزیزان اتفاقهای عجیبی میفته توی سایت مای انیملیست نه سایت دانلود فارسی انیمه ها، نه دارم در مورد سایت مرجع و جهانی صحبت میکنم. سایت مای انیملیست در موردش بهتون توضیح دادم، یه کلاب اونجا باز کردیم، یه انجمن که با هم دیگه صحبت میکنیم هستش، بچه‌ها اکتیون توش، 1000 نفر رو رد کردیم. این سایت مرجع اصلی انیمه تو دنیاست، هم این هست هم انیلیست هستش. جریان داشتیم سر این، اگه یادتون باشه اتک زمانی که اول داشت میشد فصل 4ش قسمت اولش، یک سری مسائلی پیش اومد، این مسائل باز تکرار شد، یه سری ریختن، وقتی که دیدن اول شده نمره 1 دادن که بیارنش پایین و این جریانه تکرار میشه. یک ویدیویی من درست کرده بودم 8 ماه پیش فکر کنم، لینکشو گذاشتم، دروغ هایی که به خودمون میگیم ما انیملیست و سیستم نمره دهیش، که براتون مثال زدم که مثلا انیمه پینگو، همون پنگوانه که نوت میکردش، صرفا به خاطر اینکه یکی دو تا یوتیوبر یا یک سری افراد با هم دست پیکی کردن نمرهش اومد بالا و خب بعد میاد پایین دوباره، ولی مثلا میگه این کارو میشه انجام داد تا حدی. و ناکس هم بحث ایشوزوکو ریویورز انجام داده بود اگه اشتباه نکنم. صحبت در مورد این قضیه است. الانم فروت بسکت اول شدش، فروت بسکت، ببخشید من اشتباه گفتم اسمو نمیدونم. و همینطوری که توی اینجا هم میتونید ببینید یک روز گذشتش، سیزن آخرش خیلی نمرش اومد پایین، 9 فکر کنم 18 بودش، شد الان 9 و 9 زدن، لتو پارش کردن. حالا در این مورد خواهیم صحبت بکنیم. اما چی میشه؟ چرا این سیستم نمره‌دهی که خیلی همش بسنده میکنن اتفاقا، چرا یک سیستم نمره‌دهی کاملا ایراددار و با مشکلات بسیاره؟ بله ببینید انقدر نمره 1 نداشتش، نمره 2 3 و 4 هم بهش ندادن، یهو رفتن سراغ 1. چه اتفاقی افتاده؟ در موردش صحبت بکنیم. ببینید شما تو انیملیست، مای انیملیست، وقتی میدید رای بدید به یک اثر، میرید شما باز میکنید مثلا فول متال رو و بهش یک نمره ای از 10 میدید 1 میدید 10. بحثی که اینجا به وجود میادش دو تا مسئله هستش. اول از همه میخوایم اینو بررسی کنیم. ببینید برای مثال فول متال که الان اول هستش و بعد میخوایم گینتاما رو هم ببینیم، این سیزن گینتاما که اینجاست. ببینید فروت بسکت کلن طرزی که 34,000 نفر بهش این نمره رو دادن، سرعدم 200,000 نفر تقریبا رای دادن بهش اگه دقت بکنید. بعد میایید سر گینتاما، میرید تو استاتس، گینتاما پایین تر از اونه و نمره هاش تقریبا 400 خورده هزار تا و فاصله اینها 1/10 و فروت بسکت بالاتره. مسئله که وجود میاد اینه که سیستم رایده که کلا ایراد داره، هیچی، و قرار ثابت هم بکنیم که ایراد داره به کسایی که هنوز باور نکردید. این که شما بتونی گله‌ای بریزی و جابجا بکنی نمره ها رو خیلی مسخره است، فکاهیه و ما اینجا داریم نوعای مختلفش رو میبینیم. فروت بسکت رو نابودش کردن در عرض یک روز، از اول آوردنش 4، بیشتر هم بهش دارن 1 میدن و چند تا مسئله مطرح میشه. یک، بچه‌ها ببینید شما اگه یک اثر رو دوست دارید، اثر رو اگر دیدید برید بهش نمره بدید، اگر ندیدید شما غلط میکنید بهش نمره بدید و میشین فن تعصبی. اگه شما یک اثر رو ندیدید صرفا به خاطر همین فن بازی ها میری چه میدونم به فول متال 1 میدی اتک بره بالا، به اتک 1 میدی فول متال بیاد بالا یا برعکس، و درست نیست. هر چقدر که این سیستم ایراد داشته باشه کار شما هم درست نیستش، چون اینو باید تو ایران جا بندازیم. ما انیملیست رو تو ایران جا انداختیم، ملت دارن بیشتر رأی میدن، حالا خیلی کمی در مقایسه با جامعه جهانی، ولی رشد خواهیم کرد، بیشتر خواهیم شد. اما خب از همین الان باید اینو جا بندازیم. شما اگه یک انیمه رو، شما اتک رو دوست داری، برو به اتک 10 بده، اوکی، ولی به خاطر اینکه تو اتک 10 دادی ولی فول متا رو فقط به خاطر اینکه مقام اول و دوم جابجا بشه نیا بهش 1 بده. ببین اگه نظرت بود 1 بده، ولی اگه ندیدی نباید این کارو انجام بدی. اگه صرفا از به قولی با این هدف که انیمه خودت ببری بالا به یکی دیگه داری 1 میدی، این حرکت مسخره است. تو آی ام دی بی هم این جریاناتو داریم، بیکینگ بد فنا اینها اگه یادتون باشه. حالا این کلا در مورد این صحبتی بود که من در این مورد داشتم با یک سری صحبت بعدی که داشتم که تو پست هم نوشتم. بچا نمره ما انیملیست وقتی عموم مردم دارن رأی میدن، اثر به قولی ارزش اون اثر کم یا زیاد با این نمره نمیشه. شما میتونید اقبال عمومی رو به اون اثر ببینید.
اثرهایی هستن که خیلی اقبال عمومی بهشون زیاده ولی زبالند، ولی مشکل دارن، ولی از لحاظ داستانی وقتی بری سراغش میبینی که یک فرمول تکراری و هی داره تو پاچت میکنه پشت سر هم واسه تقریبا 336 تا 370 قسمت. شما نمیتونید همچین چیزی رو صرفا چون ملت گفتن خوبه بگید که آقا این بهترین انیمه دنیاست یا فلانه، یا حالا بهترین ها بالاخره هر کدومشون صحبتی دارن، یعنی تو ژانر خودش. حالا اون یه بحث دیگه است که واردش الان نمیشم. شما به این لیست ها نمیتونید حتما بسنده بکنید برای اینکه ببینید چه خبره. یک، خیلی میشه فول پلی میشه از شما میتونه خیلی به هم بریزید لیستو. دو، نظر ملت حتما چیز درستی نیست در مورد انیمه ها، در مورد اثرهای هرچی. شما اثر رو ببین و ببین که خوشت میاد یا نه. شما به حرف یک نفر که سلیقه‌شو قبول داری تا یه حدی میتونی گوش بدی و با اون بری جلو. شما وقتی که یک ویدیو میبینی، مثلا ویدیو معرفی انیمه میبینی، من میام میگم آقا از این جهت خوبه، از این جهت هم بده، شما تصمیم میگیری که ببینی یا نه. شما ممکنه ولکام تو NHK ببینی یا بدت بیاد، خب اوکیه، چیکارت کنم بعد. اثری که من دوست داشتم تو میتونی دوست نداشته باشی. ولی این که فقط به خاطر اینکه نمره یک چیزی اینجا بالاست بیای بگی این از اون انیمه بالاتره، این وارد بحث مسخره ای میشه. و من توصیه میکنم یا به حرف کسانی که به سایت ها هیچ وقت اعتماد نکنید در این حد، یک کمک کلی بهتون میکنه که شاید کدوم انیمه ها نقصشون کمتر باشه. چون باز هم وقتی که شما اون عموم رو نگاه بکنی، باز هم وقتی که رای دهی ها رو ببینی، بعضا سختگیری هایی شده و یک سری مثلا فیلتر شدن، با اینکه باز هم به سلیقه شخصی شما برمیگرده و بالا بودن این یا اون تأثیری نداره که این اثر رو ارزشش رو کم و زیاد نمیکنه. همونطور که این فصل ما یک انیمه داشتیم که نمرش واسه ببینم نمرش چنده، حالا که صحبتش شد، آخرین سری که چک کردم 6 خورده ای بودش، 6 خورده ای گرفته و اون اثر از نظر من بهترین اثر این فصل بودش. ولی خب ملت احمقن و دلیل دارم واسه این یکی، بهتونم میگم چرا که من واقعا ناراحت شدم نمره دهیاشون، به خاطر اینکه خب طرف طبیعتا نه، بهتره اسپویل نکنم ویدیو چیه، میبینید در نظرم در موردش و میذارم که چرا به نظر من یک انیمه فوق العاده آندرریتده و فوق العاده کتک الکی خورده و نظرات ملت در موردش الان اشتباهه، چون این سری دانش پیش زمینه‌ای رو ندارن در مورد اون اثر که بتونن اینو در موردش قضاوت بکنن. این از این. حرفم به شما اینه، درگیر این مسخره بازیای ماین لیست نشید. یک سریتون باور ندارید واقعا که بشه دستکاری کرد و اینکه مشکل داره اصلا سیستم نمره دهی، با اینکه مثلا فول متال 1 خورده میلیون رای داشتش، فروس بسکت یهو رفت اول با 200,000 تا 150,000 فکر کنم بودش. خب این مسخره است. ببینید من یک برنامه‌ای دارم براتون، خودم شروع میکنم. این اثر رو که میبینید ما میخوایم ثابت کنیم که میشه دستکاری کرد دیگه، اوکی دستکاری میکنیم. ببینید این اثری که دارید میبینید Devil Survivor 2 Show Your Free Will، این گیم این اثر مرتبط با این اثر هستش، خیلی بازی سختی هم از گیمش. رنک 6123 تو مانگاها. چرا ما میخوایم اینو دستکاری کنیم؟ چون کمتر بهش نمره دادن و راحت‌تر میتونیم دستکاریش بکنیم. رنک 6123 در این لحظه. آقا بریزیم همه به این 10 بدیم، 1000 نفری تو ماین لیست هستیم دیگه. ویدیو هم که خب حالا ویدیویی که میخورن مثلا بگیم میانگی 3000 تا اینا باشه، هر چقدر آقا، اصلا 500 نفر هر چقدر. من از شما خواهش میکنم اگه بلد نیست با این سایت کار بکنید، برید ویدیو رو چک بکنید، یا بهتر بهتون بگم بیاید یک آیدی درست بکنید و بیاید این رو اضافه بکنید به ست خودتون. حتما بزنید که کامپلیتش کردید، حتما اینو بزنید، یعنی از قلم نیفته و بیاین رای بدید. الان 6123 من خودم اولین 10 بهش اینجا میدم اگه VPN لود بکنم. اوکی 2 بار در روز آپدیت میشه، 1 بار در روز این لیستا. حالا الان فعلا اضافه شده، لحاظ میدن یا نه مشخص نیست. سر جمع چند نفر رای دادن؟ 42 تا. در بهترین حالت 200 نفر رای دادن. آقا ما میریزیم این اثر زیبا رو از وضعیت وحشتناکی که داریم میاریم بالا به همین راحتی. پس این کار رو انجام بدید. کسایی که نمیدونید چجوری درست کنید، یه آیدی درست بکنید، حتما برید کامپلیت بزنید، 1-2 تا اثر دیگه هم اضافه بکنید. من از اون 1000 نفری که تو اون گروه هستن خواهشمندم که بیان همراهی کنم برای این کار، که صرفا برای یک سری ثابت بشه که میشه دستکاری کرد. و اینکه ببینید من یک یوتیوبر انیتیوبر تازه کار از ایران که کامیونیتی فعلا فقط فارسی زبانه دارم من الان کار میکنم و ما میتونیم اینو دستکاری کنیم با هم دیگه. ببینید مثلا اگه اراده بکنن بقیه چی کار میتونن بکنن. 1065 نفریم اینجا، لینک اینجا رو هم میذارم.
بچه‌ها داشتن صحبت می‌کردن ما الان راحت میتونیم بیایم اینجا، راهنمایی هم می‌خواید نمایش اینجا هستش، ما الان راحت میتونیم بیایم اینجا اوکیش بکنیم، هیچ کاری نداره. و من از شما خواهش می‌کنم پس برید این سایت و این کارو انجام بدید و یادتون بمونه که این نمره دهیای ماینیمه لیست هرچی اینها تأثیر تا حدی روی تأثیر روی نظر افراد داره، اما شما نباید بنده یک سری نمره‌ای که جمع دادن بشید، چون جمع میتونه اشتباه کنه، جمع میتونه صرفاً درست درمون نگاه نکنه، جمع میتونه دستکاری بکنه، جمع سلیقش ممکنه فرق بکنه، شما ممکنه سلیقت با جمع یکی نباشه، سلیقت تو یک چیزی فرق بکنه با یک چیز دیگه مشکل داشته باشی، نمیتونی شما با این بگیری مسیر رو بری جلو. این کاری که بخوایم انجام بدیم، من همین الان شروع کردم ویدیو رو سریع میذارم، ایده خاصی نمیکنم که صرفاً صحبت در این مورد بود و شما درگیر این جنگ‌های مسخره نشید. من این اینستاگرامم میذارم احتمالاً همزمان، درگیرش نشید، این کارا رو انجام ندید، فایده نداره، صرفا نگاه کنید ببینید چی میپسندید و کسایی که اعتماد دارید و سلیقه‌شون اعتماد کنید و بخونید نقدایی که کردن رو بعضا به کار میاد تو ریویو و اینا، ولی اون نمره‌های کوفتی اون بالا رو زندگیتون رو تو اون خلاصه نکنید. من انیمه های مورد علاقم چند تاشون بین 100 تا 200 تای اول نیستن و تو لیست خودم بین 20 تای اولن. 300 تا. این کار رو خودتون نکنید. مرسی که همراهی کردید. پس منتظرم ببینم چیکار میکنید و خیلی مرسی. دستتون در نکنه. شبتون هم بخیر.